برادرای گل دیگه اینو دکانی حاجی ایوب هسته که مردم ها به خیلی کلوم نیستیش که خصوصا از خاطری از مینای حاجی که است کلو کورا میگه که این مینا را سوژا که چیز رقم خریده چیز رقم است خو حاجی اول از بابت مینا مینای این چند مینا است یه تقریبا نالی دیگه در مارچ نه اپریل در آخرای اپریل سال سپرم شه یک سال پورا میشه یک سال میشه چوشا بود گرفته این چوشا باید بگیری دیگه کلان خونه میشه این مینا سوژا گرفته این مینا مایا این مینا کنی ترگبا یاد میگیره خوب چیز است نه این اسکندر مایا اینا این قصریزه چوشا مایا اینا را ارچ کریزه بگیری بشر دیگه سنبال بیتنی مگر یه تر جناور نیه که مطلب هم روز کستو هم صبحش دیگه صبحش بیریم اگه تو سنبال بیتنی اونم عمره این کتاش تمام کتا مشنا هر چی کریزه بودم مقدر خوب چیزا مشنا بشر دی که یک خوبی داره که مینا اینا لینی مینا از ما بیا زبانش تو بقت انگیش تلی سیاه زبانش سیاه باشه علی عام مینا کسا زبانش چیزای مثل عام گوشت لیه دیگه زبانش که سیاه بود اونو مینا گاب یاد میگیره زبانش سیاه بیان او چیزا نه یا گینی اردو بغلی کومش سیاه مایا عالی سیاه او قیتا خو معلوم نمیشه ریزه نه ریزه آن او زرد دیگه زبان چی باید سیاه باشه خب فل سیاه دانشی فل سیاه یعنی مثل یه اسکندر مایا قنداری مینای این مینا اسکندر مایا دو نسله یک نسل یک مینای غاری میگه نه غار من چا ما وارمنه نه ور غاری میگه یک مینای درختی سر درخت وارمنه دیگه می مینای سر درخت والا گاب خوب یاد میگیره گاب بود دیگه هم یاد میگیره مگر این خوب بیشتر یاد میگیره صفا گاب یاد میگیره بس خوراک چیز خیلی میدی تو خوراکی گاه کی بود مردم دیگه چیزا میداد چنای منای میوتاب میکرد کم بورا قچگرد میکرد کم نبات میکرد نه ایتر چیزا جور میکرد برش میداد حال نه حالی که سمزی فیش که می چیزا نمخوره خورگو مخوره خوراک از این میای حال فی الحال دیگه امی که خوراک خرو فیش میگه نه فیش هم دو رقمه یک رقم برای چاقی خرویا یک رقمش که است برای کٹا من خروزه امی کٹا والشی او دانا والا که برای خودش میگه بگی برای مینا میخوایم خودش میگه ازش نبر کی برای ازیا کی خروره برای تخم میدهیر مردم که تخم کنه این مینا ای باید از این ندیش بیدید تا که او کٹاش را مینا نه دیگه او در ریزگی او بسیار جنجال داره او فیش بایر رو تار کو بس منه سرنج مرنج کو دانه زو بیدی تا او کٹاش نه تا چند مینا رو کس خودش خوراک مخوره تا یک ما دو ماه تو باید خوراک تو بیدید دانش نلغواری بعد او که کم کٹاش شد کم خوردور شروع کرد از پس بند کو بلشه او سرنج بعضو هم زو خوردم مورا بر حال این مینا از ما کون ما ویدیوش هم گرفتن تو نشان ندادم خیلی قدم قاطی هر چیز مخوره دوغ مخوره به خدا دوغ مخوره یعنی جوزی مالچا بدرنون بگا این دمی شوام امزو مخوره نان ترکاری هر چی که مخوره دال مخوره برادر سوزی باشه مخوره نه مردم میگه که مینا را نان دادی و گبیاد نمیگیره ما یعنی مینا را به خدا اینا ویدیوش ما تو نشان میدم یعنی نقصی نان مخوره قدم قاطی مر نان خورده اید نمیله مگر اون گاب خرم میگه برادر او گاب نیه که نان مخوره فقط اینیه که اون کم چیزا میخواه تنهایی در وقتی که قنجقش گاب میزنه دیگه نه دیگه کس نباشه تو باشه او باشه دیگه یاد میگیره اگر ایت بچه‌ها بود غلمغل بود گاب اما گاب یار کس یاد میگیره آواش هم ممزول مایا انا گاب از مر یاد میگیره دیده سلفه از مر ما سلفانی میگفت امورم لا یاد گرفتم سلفا منا یک گبری که چند دیره کچاش نداشتن ولی ما اینی تجربه کردم بلش نه یک گبر ما که میگیم یعنی گبر اینی تو بگی نیری تو بگی نه و نور تقریبا 2 روز 12 روز بعد بیله موگه کم بس آن میشه او خدا خبر که چی رنگ سوج منه اما قایدی که گب میگی یعنی بل بازوی میشه نه سوج نه تو گفته بوری اون سوچ که مورا کی چی موگه و نمورا بعد از اون نمورا د ذهن خو میگیره بس یاد میگیره دیگه ای گب هم زیادتر شاو یاد میگیره روز نه شاو تیم باید یاد بگیره نه خاموشی تنهایی شاو که گب گفتی او د دل خو نور نه بس که خواو نه دیگه نه که خواو دی او د خواو بس اون را
جور من دل خود دیگه زیست من دل خود که بایی ما چی گفت ما چی بگیم والا فی الحال خو همی امور یاد گرفته که ما بچه نام گرفتم شبیر بیا عقیل بایرو نان بخور امور مگه نان بیا نان بایرو دیگه نام نوسیم مانور خو ندیده آواز خزمان مانور نان بایرو بخش مینا نان بخوره دیگه ور یاد گرفته دیگه نامی از دیگه بچه مر ابراهیم بیا دایان بایرو دایان بچه زوی نوسیم و نور یاد گرفته دیگه بسیار گبای دیگه موگه در روز دوشاو که ما چیزاک دادم چیزش گرفتم دیگه گبانم امینار گفته در روز دیگه گبام موگه اونا موگه دیگه آل فی الحال چند لفظی دیگه نشان دادم یا علی مدد مگیم امورم یاد میگیره الله اکبر خیال دارم یا رسول الله مگیم و نور یاد میگیره درو یا الله مگیم و نور یاد میگیره الله اکبر مگیم یعنی چهار لفظ آل دیش هوا نشان میدیم شیرا ده بودم مینا مایا من که شایش مایا ده بودم مینا نه اون بار سال یک دفعه مینا دو دفعه چشمنه بار سال یک دمای اپریل داخرای اپریل ور کټن بدرنا باز نو چشمنه دیگه مایی داخرای مایی تقربور بدرنا دمی دو مایی چشمنه از خندار مایا از خندار کسته المینایش و چه خز درش دکرته مگیم نکنه د اپریل د اخرای اپریل سال پرم شد دیگه که ما گرفتم اینجا دیگه مطلب آن یعنی د مارچ اخرای مارچ پرم شد ما گرفتم 12 ساعت مگو زده د 9 ساعت گرفتم ما 8 ساعت من نمیدادم بال و 12 ساعت کم نمود آخر د 9 ساعت اردیم جورم ما دیگه آل مردم هم مینا خشن زوداینه نه آل مینا و مترگاب تو یاد بیده بایر ما برادر از پیش نمیرم ما اینجی اوغانا با خدا این میجی بله موتورسایکل دو نفرم ده دبل سواری مگه الله که مینا خرچه ما گفتم او خرچوم مزاق ما گفتم پسود ما گفتم 50000 مگه یا 50000 هم خونه دی ما گفتم ای ده اینجا که ما تو 50000 ده ایران بور فهمید خبر داره ایرانیا با قرآن خدا ده میلیون میخربن شده نو نه ده بسیار دوست دارم دیگه ما اون خوال یک سودانن خوشا خود میگه سودا کنم 30000 کم نمیدیم دیگه آخر شی دیگه اون تر توره ای مینا تنایی آدمی گرک تنا باشه نه دیگه آدم تنا باشان غلماغل که بود نه قبول ننور نه تو بو بیار کاتر گوش نمیدن نه هم یک گبر گفته باری خنجرش آدم تنا باشه بای آل پرمر کدا پر میکشه توتام تاق نه از روزی که ما اردون تباله به خدا یک تار پرش کندشم یا دست داشم اما تو پر در اما اینالی که ما خانه مرم اینالی که مرم برادر قفسا خود میزنه دمی دا اتاق ما نه اتاق ما علاقه جدایم نه آن بعد نور که تامی رفتم اول در گیز رو وادم بوم شو برو همونجا است این کلام الله خور بدن کلای شاخوی خم ابشم بعد ریمشم سنی وضو گرفته بعد ما یا بله بازویم امزونی پرکش میبینه گلم برو تا پیخانه مرا ماز پیخانه از اون بدر مشم برو مایم بعد وضو میگیرم اونجا چیزش پور کده میلم امزی یعنی قد کاسه سفید داره بعد اونجا منیزو خوب غسل نه که غسل کرد بعد از او برادر ما که وضو گرفتم رئیس خانه بعد پس پر میشه بله بازویم میشنه مایم خانه بعد اون میشه خانه است قد ما گای بله الماری مورم میشنه گای بله پنکا میشنه ما که نماز منم ام تسبیح میره که میزنه وصل مبرک میزنه یسن میره مور قد قوشون خوبال منه یک کارای منه ما که روی دیست میخوانم ما بل آرد بر روی دیست میخوانم ما بل دیست میشنه پر میشه ما بل دیست میشنه بعد که من نماز ختم کردم بله بیت خمورم بعد اون منج بله بیت ما قدم بعد اون منج قدم قاتی دیگه شاور بنن دیگه نه و تا که خوام نکدم بنن همون قایدی که خوام کردم بعد اون میگرم منی قفاشمونم قفاشم بلشی جولا گوارنم یا چیزا که یخم یخ نکنه بعد از ما خوام و نورنگای دیگه آن که نگاه میتونید اون نورنگای ما شما را طریقش نشان دادم نگاه کن خوراک چی سوت یک دوباره بود خوراک شون فیش خوراک خرو رو که میده اونزو خوراک ریزگیش اونزو خوراک در ریزگیش هم میده نه ور تر نه میگیم اوگی میشه نه خوب اوگی میشه بعد از من سرینج دادن میده ریزا کاسه خودش خوردن کم کټه شد بعد نه تر ګوله جوړ کړ دان جی بي ګوله جوړ کړ دان جی بي خو دان خو چ وازم کې ګوش نشد ازو کم کټه دیگه بازار چیز کی خو چ مخرنه آن ادو پس کټه هر چیز کی دادی دیگه کی نه دی کار نه ما یگینیه بسیار مینه ها نگاه کردم
بودم که گم شده بودم که پشی خورده است پیش نه بله تا چند سال دیگر میتر یاد میگیری یی والا دیگه این می تجربه رو ما تقریبا چیزا نگدم اینا دبلی امزی که ما تجربه کردم هم دو تا لکی گاب گرفت اول تازه چیز بود امی گاب یاد گرفت که نوسم نامش میگرفت فرا اون مو یاد میگرفت امزو پاس برادر مانور نامش گرفت بس شیناز مو گفت اون متر بعد ازو پاس که ما کنجش گاب شروع کردم اون گابای از مار شروع کرد اون هر چیز که بوگی مون مشید یاد میگیره مگر اینی یک مگیم که بوگی گاب نمیگه امی تو کراخ گوش منه دار روز بعد 15 روز بعد سامو گاب رو میگه نه امی گوی دیگه که پیش تو باش بزو گاب موگه یا نموگه خودش دیگه اگر ها گاب کی موگه ها اینا تو خنجقش گاب میز سایه تناولا وقتی که اون گوی دیگه که باشه پالو یستو ها تو کی گاب میز نمیزنه و نوسگون گای که ما هم موگه گاب موگه آن خزنا مختایا قد بیگانه که باش باز نموگه دیگه اون رنگه بسیار خوب دیگه یعنی امروز از بابت سعادت حضرت امام علی علیه السلام امروز فیدایش حضرت امام علی علیه السلام و فدایشون دیگه از مو برادرای مو از رگو از مو که بس برادر الان که امروز باید نظر و خیرات و یک چیزای دیگه کنه و نظر امام علی علیه السلام رو خب پس پوش پرتاک ده برادر ده چیزه پدر دیر اونو روی بروی ده چیزه تو خلا لین که خدا که چیزه پیدا کنه وار که برادر پدر دی منه ما امام دی خو ولا کنه خو پدر دی منه پدر دی دیگه چیزا را که سموتر انگریزا پدر دی منه اون موچر روزی پدر رند 13 رجب نگیری خوبتر است اگر او دی بگا ما زین مرفتم خو یک افسانه برید بگیم امو خود از چیزا والا میگه دو باشه میگه تو کیک میگنم بریم ما کیک چیکنم میگه چرا صبح تو پدر دی نمونه تو دختران تو ما گفتم مرتکه ما همی گفت ما گفتم در افغانستان بیاد نه شخال کبریت پور نموش دال نیم دی پدر دی فامیلی گفتم پدر دی برادر با کولته که بود دیگه خندق اون کیم بودک همی والمین وی قص خندقت بلیش گفت دیگه میگی ازیر متر گفت دیگه اونو حساب فهمیدی دیگه آجی خنجرش شوخی مونه دیگه این پدر دی میگه آجی میگه که امام دی بیلی لا خوبتر است خو دیگه کس که دیگه یک جان تشکر آجی خوش باشی جور باشی باز بخیر خدا گو دیگه ویدیو در خدمت شما حاضر میشیم این بود جناب حاجی ایوب صاحب دیگه از بابت مینا زبیتا مگفت کنجش مو که مینا چیر خم کشتک چی خوراک داره باز بخیر در خدمت شما حاضر میشیم یعنی صبر ما تو یک چیزش